الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. در این سنتی گفتگو زسنره بحث بی موضوع پو زسنره هر جگه یانگا گرفتار گوید بی، هر جگه یانگا مبتلا گوید بی، هر جگه یانگا اکثر دون دسته گرفتار گوید بی مسائل دینیون این مسائل دینیون چی یانگا سلطست نره مسائل دینیون چی یانگی تایید بو این محرم کننا محرم کننا آیا محرم نا محرم لتایید بو چی حکم چیود؟ آیا جایز این ایام می حکم پو چیود؟ وظیفو چین مراجع ازام کنی چی حکم چیود؟ چی فتوا چیود زربو این؟ درین اتی گمگوی هی سوال پو دو این آیا نامیسا اور گاریسا انگسترین مویلا بخستون بیاید پولو سروب چیلند یا اشیپو بی رول پو لنست اشیپو بی سلنست بسترین پولا سری سروب این خمولی سروب این یا عقیق سروب این یا اتا انگو لنست یا اتا میمو لنست یا ده بونگو بی دوسیار کن کری دونگ سلنست فرند کنی سلنست آیا ده بخستون سروب پولا نا محرم مرد کنی سی نا محرم جوان بونگ سی فلونگ سی تا ین دا ین ممت جایز این ایامین اسلامی نو چی حکم چیود؟ آیت الله امام خامنه‌ای دام عزو پیا پوسی کسل بیوند کی ده بخستون قصدیگا بخستون للن فاید پی ده سروب پولا تاید پو جایز منزر کسل بیوند نامحرم کنی سی اور یونو صوفو آیت الله سستانی پیا پوسی کسل بیوند کی بدون قصد اللذت اگر ده سروب پولا تاید پو نامحرم جوان کنی سی قصد اللذت میدو بدون قصد اللذت یوت ناره اشکال مدزر کسل بیوند و الا اشکال یوت تاید پو حرام انزر کسل بیوند اور یونو صوفو سوال دی سوال پو انتهایی اشن مهمین برادران کن خواهران کن چازر بنی یعنی ملک پاکستان چلتن یوت فوتبال سیاد پی ده سیدرم پینو ده گرون پینو هم فلونگوت هم بونگوت فوتبال لطاید بو یا کرکٹ دوک یا هاکی دوک یا غتیس کا دیگر تاپولو دوک گو دوک تون دوک آیا نامحرم انگسترینگمون سی اشونگ سی ده فوتبال سکن ده فوتبال بازیون فوتبال سکن کنی دو بدن کن لا یا ده کرکٹ سکن کن یا ده هاکی سکن کن یا ده تاپولو سکن کن آیا کنی بدن کن لا نامحرم انگسترینگمون تا ین دا یا ین ممت جایز این ایامین اسلامی نو دینی نو چی حکم چیود مراجع ازام کنین چی فتوا چیود عزیزان من آیت الله امام خامنه‌ای دام عزو پیا پوسی کسل بیوند که دو صحفو یعنی گرون کنین سونسه سیدرم کنین سونسه نا محرم انگسترین مونسی نا محرم میونی بدن کن لطایت پو جایز منزر کسل بیوند کسل بیوند اگر چی بدون قصد لذت لن مید پی کوان قصد سن میدوک نیت کوان سن مت ناره جائز منزر کسل بیوند اور یونت صفو آیت الله سستانی پیا پوسی کسل بیوند کی اگر لذت لن مید پی قصد دکتوک نیت دکتوک یا گناهینو حرامینو فسادینو مبتلا گوید پی خوف اور خطر یود نره جایز منزر کسل بیوند اور یونت صفو کسل بیوند کی یعنی معاشرینو تقریبا کم یود لیکن بعض مواقع یعنی ٹی ویون کا نشر گوید کی نتیس کاری کزد کی ڈیمشل تاهم یود پو مینی ڈیمشل تاهم یود پو دونگونو اکثر کونی بدن کن ننگا دوگد بیوند دوگد آیا ده دمشل تامیت پی در سنولا تایید پو جایز نیامه آیت الله سستانی پیا پوسی کسل بیوند که بنا بر احتیاط واجب بدون قصد لذت خوانسا اگر دکتو قصد میدوک لذت لین میت پی نیت خوانسا مت ناره
دون التايد بو إشكال متزري كسل بنصب وإلا إشكال يتزري كسل بنصب خدا يعني دعاء باكي